امشب در 24 آغاز 15مین نشست سالانه امنیتی هالیفکس اینجا در کانادا زیر سایه یکی از بحرانی ترین دوران جهان بعد از جنگ جهانی دوم. از جنگ اوکراین تا تهدیدهای جمهوری اسلامی موضوع بحث بیش از 300 مقام امنیتی و کارشناسان نظامی. از هالیفکس این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام به شما. از محل کنفرانس امنیتی هالیفکس در کانادا امسال در 15مین نشست سالانه این مجمع تمرکزها بیشتر متوجه جنگ اوکراین، غزه، نقش رو به افزایش چین در معادلات جهان و البته ایرانه. ایهود باراک نخست وزیر سابق اسرائیل هم از جمله شرکت کنندگان این مجمع 3 روز است. امروز اولین جلسه با عنوان بازگرداندن امنیت به جهان، پیروزی در اوکراین برگزار میشه و قرار وزیر دفاع کانادا هم در اون صحبت کنه. مسیح علی‌نژاد، روزنامه‌نگار و فعال مدنی و منتقد شناخته شده جمهوری اسلامی هم قرار در پنلی با گری کاسپاروف، منتقد دولت روسیه، درباره دموکراسی و امنیت جهانی صحبت کنه. همکارم مهسا مرتضوی از سوی دیگر همین اجلاس به ما پیوسته. مهسا، درست قبل از شروع اجلاس با هم داشتیم صحبت می‌کردیم. جالبه که علیرغم جنگ خونین در غزه تمرکز بیشتر این کنفرانس میشه گفت اندازه زیادی متوجه اوکراینه. درست فرداد، در صحبت‌های ابتداییش دبیر این کنفرانس آقای پیتر ون پرا اشاره کردش که آگاهانه این تصمیم رو گرفتن که تمرکز رو امسال هم مثل سال گذشته روی جنگ اوکراین و روسیه نگه دارن، به دلیل اینکه به گفته اون این چیزیه که پوتین از این جنگ بین غزه و اسرائیل میخواد بهره برداری بکنه تا بتونه افکار عمومی نظر کشورهای دموکراتیک رو متوجه موضوعی غیر از حمله روسیه به اوکراین بکنه و کاری که اینجا در این کنفرانس در 15مین دورش همونطوری که خودت اشاره کردی سعی کردن انجام بدن اینه که اجازه ندن این اتفاق بیفته. البته در کنار موضوع اوکراین و روسیه به موضوع حماس و اسرائیل هم پرداخته خواهد شد. همونطور که باز خودت اشاره کردی موضوع ایران، چین، روسیه و کره شمالی هم جزء مباحثی هست که در این کنفرانس مطرح خواهد شد. همینطور که در ابتدای صحبت هم گفتم، در زمانی که اولین صحبت‌ها رو انجام داد دبیر این کنفرانس به همراه وزیر دفاع کانادا در اتاقی که برای خبرنگاران آماده شده، از وزیر دفاع کانادا آقای بلیر پرسیدم که در واقع نقش سپاه پاسداران در کانادا رو چطوری توجیه میکنن. آیا با توجه به اینکه نماینده های خود مجلس کانادا سوال کردند که در واقع سپاه پاسداران از کانادا داره استفاده میکنه تا به عنوان یک پلتفرمی بتونه جنگ های نیابتی رو از اینجا تجهیز بکنه در حمله حماس به اسرائیل نقش میتونسته داشته باشه، چرا کانادا همچنان سپاه پاسداران رو در لیست گروه های تروریستی قرار نداده، با توجه به اینکه خودش اشاره کرد در ابتدای صحبتاش که اینجا جایی هست که باید رک و رو راست با هم حرف بزنیم. ازش خواستم رک و رو راست جواب ما رو بده که آیا سپاه پاسداران رو هرگز در لیست گروه‌های تروریستی قرار خواهد داد یا نه. اگر این پرسش و پاسخ من آماده هست میتونیم اون رو ببینیم و بعد باز به تو برمیگردم. من در این مورد گفتگوهای زیادی با شهروندان ایرانی کانادایی داشتم. کانادا در حال حاضر جمهوری اسلامی رو به عنوان دولتی حامی تروریسم شناخته که در سطح قوانین بین المللی خیلی جدی و قابل توجهه. ما همچنین تحریم‌ها و محدودیت‌های قابل توجهی را علیه ایران اعمال کردیم. هر دوی اینها اقداماتی ضروری بوده. قسمتی از واکنش ایران و همچنین صدور تروریسم توسط ایران رو هم اقدامی تروریستی شناختیم. سوال شما درباره سپاه پاسداران هم خیلی مهمه. این اقدامات بر اساس توصیه‌هایی که ما از نهاد تحقیق و توسعه دفاعی کانادا و همینطور نهادهای امنیت ملی و اطلاعاتیمون دریافت می‌کنیم. من میخوام به شما و شهروندان ایرانی کانادایی اطمینان خاطر بدم که ما درک میکنیم فعالیت‌های سپاه چقدر نگران کننده است. ما میدونیم که لازمه کارهای بیشتری بکنیم که البته در حال انجامه. مسئولیت اعمال این تحریم‌ها و محدودیت‌ها هم با پلیس کانادا و نهادهای امنیتی ماست. بررسی اونها در حال انجامه و من درباره جزئیاتش صحبت نمی‌کنم. اما میخوام بهتون بگم که ما این موضوع رو با جدیت بررسی می‌کنیم. هدف ما از اعمال این تحریم‌ها این بود که محدودیت‌های جدی و قابل توجهی علیه ایران وضع کنیم تا دیگه نتونه تروریسم رو
رو صادر کنه و اقدامات تروریستی رو در سطح جهان حمایت کنه. این مسئولیت ماست و ما هر کاری که بتونیم میکنیم تا اطمینان خاطر حاصل کنیم که این اتفاق میفته. بیل بلر بود وزیر دفاع کانادا در گفتگو با همکارم مهسا مرتضوی که همچنان از محل این اجلاس با ماست. مهسا، درسته که اوکراین تمرکز عمده این اجلاسه، درسته که جنگ غزه بسیاری از تمرکزها رو متوجه خاورمیانه کرده، ولی میشه دید که در این 3 روزی که این اجلاس اینجا برگزار میشه، ایران هم یکی از کشورهایی است که تمرکز قابل توجهی روش میشه. موضوع ایران از روسیه و جنگش علیه اوکراین و همچنین حماس و حملش به اسرائیل رو نمیشه جدا کرد. چیزی که در ماه‌های گذشته، در طول 1 سال خرده‌ای گذشته بعد از حمله روسیه به اوکراین همواره در موردش صحبت شده در سطح جهانی. اینجا هم یکی از مهمترین کنفرانس‌های امنیتی جهان، از همونطوری که خودت گفتی 300 نماینده از سراسر جهان از 75 کشور اینجا میان و صحبت میکنن و امسال دومین ساله که موضوع ایران با تمرکز بر پهپادهایی که در واقع جمهوری اسلامی به روسیه میده برای حمله علیه اوکراین داره صحبت میشه. علاوه بر اون حالا امسال مسئله حماس هم اضافه شده و با توجه به اینکه سران خیلی از کشورها اینجا هستن و در واقع تصمیم گیری های مهمی اینجا انجام میشه گفت اهمیت این کنفرانس برای ایرانی ها و برای جمهوری اسلامی هم خیلی زیاد میتونه باشه. همونطور که صحبت شد قبلتر هم گفتیم مسیح علی نژاد اینجا حضور داره. امسال از طرف سازمان جهانی آزادی در کنار گری کاسپاروف که در واقع دموکراسی رو ترویج سعی میکنن در سراسر جهان و خب به موضوع ایران هم به صورت خاص در این کنفرانس میپردازند. ممنونم از تو. همکارم مهسا مرتضوی از محل کنفرانس امنیتی هالیفکس همینجا در کانادا. خب تصاویر زنده هم داریم از خود این نشست. همین حالا رئیس کنفرانس امنیتی هالیفکس داره صحبت میکنه، آقای پیتر ون پرای. اجازه بدید به بخشی از صحبت‌های او گوش بدید. دموکراسی های جهان، تاکتیک هایی که کشورهای موسوم به کرینگ، چین، روسیه، ایران و کره شمالی در این کارزار استفاده کردند، از استفاده از تکنولوژی های نوین، سوء استفاده و تحریف حقایق در شبکه‌های اجتماعی، همه اینها چالش های جدیدی برای ما بودند. رهبری الهام بخش پرزیدنت زلنسکی و شجاعت مردم اوکراین به ما نشون دادند که هر چقدر هم که قوی باشند، برای دفاع از دموکراسی نیاز به حمایت جامعه دموکراسی های جهانی دارند و این بسیار مهمه که ما چگونه به این آزمون ها پاسخ بدیم. آقای مکین، مدیر اجرایی، من به خاطر دارم که شما نوامبر 2016 اینجا در همین تریبون، پشت همین تریبون گفتید که ما متوسل به شکنجه نخواهیم شد. ما باید با نظام‌ها و به کمک نظام‌های بهتری که نماینده اونها هستیم مبارزه کنیم. این بهایی است که ما باید بپردازیم برای اینکه دموکراسی هستیم، دموکراسی‌های متمدن در قرن 21 و ما اجازه نخواهیم داد به تبهکاران که ما رو دوباره به دوران تاریکی بکشونن. ما به اتفاق دوستانمون، به اتفاق دوستان متحدانی که با خوبی و هوشیاری و هوشمندی انتخاب می‌کنیم، تلاش خواهیم کرد در این مسیر حرکت کنیم. چالشی نیست که دموکراسی ها با همکاری با همدیگر نتونن که بر اون فائق بیان. متشکرم از توجهتون و به هالیفکس خوش آمدید. خانم و آقایان، بخشی از صحبت‌های پیتر ون پرای رو میشنیدید، رئیس نشست امنیتی هالیفکس اینجا در شرق کانادا. مهدی یحیی نژاد، کارشناس فناوری و امنیت اینترنت هم اینجا به ما پیوسته که اتفاقا یکی از سخنرانان هست. هرچند پنلی که شما صحبت میکنید به روی رسانه‌ها بسته است، خصوصی خواهد بود، ولی همین الان کوتاه در صحبت‌های رئیس نشستم میشد شنید که چقدر بحث شبکه‌های اجتماعی، بحث فناوری کلاً پررنگ هست الان، چه در جنگ اوکراین، چه در جنگ غزه و چه طبیعتاً برای بیننده‌های ما در ایران که در جریان اعتراضات سراسری در ایران اینترنت یه بخش پررنگی بود. شما هم نقش بسیار فعالی در تلاش برای دسترسی آزاد به اینترنت در ایران دارید. چه خواهید گفت اونایی که میتونید به ما به اشتراک بذارید در این اجلاس؟
با سلام به شما و بینندگان محترم شما. من میخوام روی این موضوع پافشاری کنم که آزادی اینترنت یکی از بخش‌های مهمیه که غرب میتونه به ایران و جنبش دموکراسی در ایران کمک بکنه. خیلی جاها این سوال میشه که غرب چیکار میتونه برای ایران بکنه و جواب من واقعا اینه که اجازه بدید آزادی اینترنت در ایران فراهم بشه و کمک کنیم مردم ایران رو که ارتباطشون با خارج برقرار بمونه. حکومت ایران در سالهای گذشته هر کاری که تونسته کرده که ارتباط مردم رو با بیرون قطع بکنه، از طریق سانسور، از طریق پروژه های همچون اینترنت ملی که دنبال این بودن که تمام در واقع سرورها و تمام خدمات اینترنتی که مردم نیاز دارن و بیارن داخل ایران و سعی بکنن که ارتباط با خارج رو قطع بکنن. ما باید در خارج از ایران و همینطور کشورهای دموکراتیک به مردم ایران کمک کنن که جمهوری اسلامی موفق نشه در این زمینه و این واقعا هم مسئله امنیتیه، هم مسئله واقعا تو خاورمیانه خب می‌بینیم که چقدر جنگ‌ها بوده، هنوز هم ادامه داره و معمولاً تمرکز روی این مسائله، در حالی که خود امنیت اینترنتی، فضای سایبری هم یک بخشی از امنیت باید حساب بشه. الان خیلی از حکومت‌های مستبد فعالیتاشون رو به شبکه‌های اجتماعی گسترش دادن، پروپاگانداشون رو سعی میکنن از اون طریق پخش بکنن، سعی میکنن ارتش‌های سایبری درست کردن که ترور شخصیتی میکنن و سعی میکنن اختلاف بندازن بین اپوزیشن هایی که برای دموکراسی های کشورهای مختلف است و کاری که باید بکنیم این که واقعا سعی بکنیم از امنیت به وجود بیاریم در شبکه‌های اجتماعی و همینطور کمک بکنیم که واقعا ابزارهایی برای مردم ایران فراهم بشه که بتونن راحت با خارج از ایران در تماس باشن و آزادی اینترنت براشون برقرار بشه. همچنان که با شما داریم صحبت می‌کنیم، سخنرانی بیل بلر وزیر دفاع کانادا هم شروع شده که کمی پیشتر اتفاقا با همکارم مهسا مرتضوی هم صحبت کرد در مورد وضعیت اینترنت در ایران. آنچه که به نظر میاد اینه که تقریبا همه بالاخره راهی پیدا می‌کنن برای دسترسی آزاد به اینترنت. یعنی من کمتر کسی رو میشناسم که نتونه به فیسبوک و توییتر و اینترنت بالاخره با وی پی ان و پروکسی و شیوه‌های مختلف دسترسی پیدا کنه. اما اون جایی که به نظر کار دشوار میشه همیشه موقعی که یک تظاهرات، یک ناآرامی گسترده در ایران پیش میاد و بعد ناگهان اینترنت رو به طور کامل یا تقریبا به شکل کامل قطع میکنن. چاره کار در اون شرایط چیه؟ حرف از استارلینک شد در اعتراضات گذشته، نمیدونم که چقدر الان کارآمد هست استارلینک در ایران. به نظر من استارلینک هنوز یکی از ابزارهاییه که باید به طور گسترده برای مردم ایران فراهم بشه. درسته که شاید همه افراد نتونن دسترسی پیدا کنن بهش، ولی باید به تعداد کافی تو شهرهای مختلف دسترسی استارلینک وجود داشته باشه که در شرایط قطعی اینترنت مردم ایران بتونن اخبار رو به خارج از کشور منتقل کنن و همینطور از اخبار بقیه شهرهای ایران مطلع بشن. موقعی که حکومت ایران میتونه اینترنت رو شاتداون بکنه، اینترنت رو کاملا قطع بکنه، همونجور که در آبان 98 هم دیدیم، میتونه به قتل عام‌های گسترده دست بزنه بدون اینکه دنیای خارج از این مسئله مطلع بشه و به کمک مردم ایران بیاد و سعی بکنه حکومت ایران رو محکوم بکنه و تحت فشار قرار بده. برای همین خیلی مهمه که به حد کافی استارلینک به ایران برسه، توزیع بشه، در اختیار مردم قرار بگیره، در اختیار فعالا قرار بگیره که بشه این ارتباط رو در همه شرایط برقرار کرد و اجازه نداد که حکومت ایران همچون آبان 98 شرایطی رو فراهم بیاره که بتونه به قتل عام گسترده مردم دست بزنه در ایران. این تلاش برای قطع ارتباط مردم با اینترنت به نظر میرسه که فقط هم محدود به ایران نیست. الان در جنگ غزه هم دیدیم اسرائیلی‌ها علیرغم اینکه کشور دموکراتیک هست، حالا به دلایل نظامی به قول اونها دسترسی بخش قابل توجهی از مردم ساکن غزه رو دست کم برای مدت محدودی قطع کردن. کشورهای دیگه هم این بالاخره مسئله اینترنت مسئله جدیه و هر مردمی واقعا باید بتونن کنترل اینترنت و آزادی اینترنتشون رو در دست خودشون داشته باشن. حتی اگر ما یک زمانی برسیم به جایی که یک حکومت دموکراتیک در ایران برقرار بشه و واقعا به دنبال این باشیم که زیرساخت‌های اینترنتی خصوصی سازی بشن و نه حتی تحت یک شرکت خصوصی
هم نباشن، طرح شرکت‌های خصوصی مختلف این زیرساخت‌ها رو کنترل کنن که باعث بشه که هیچ حکومتی یا هیچ شرکت خاصی نتونه فضای آزاد اینترنت رو بر مردم ایران محدود بکنه و هم نیاز به کار فرهنگی در اون زمان خواهد داشت و هم نیاز به قوانینی خواهد داشت که بتونه این آزادی رو فراهم بکنه. این مبارزه با سانسور اینترنت یه مسئله جهانیه، به ایران فقط محدود نمیشه، ولی خب واقعیتش اینه که در کشورهای مثل ایران، کره شمالی، روسیه، کشورهایی که کلاً دموکراتیک نیستن، این مسئله به طور خیلی جدی‌تری مسئله مردم هستش. ولی به نظر میاد که از نظر فناوری دست کم بازی رو دارن میبازن، اینطور نیست؟ حکومت‌ها منظورمه. حکومتان یک بازی موش و گربه بوده. بالاخره الان به فرض سیستم‌های ماهواره مثل استارلینک دارن فراهم میشن، چیزی که خب 10 سال پیش حتی ما تصورش هم نمی‌کردیم که به این وسعت و به این نسبتاً ارزانی بشه چنین امکاناتی فراهم بشه. واقعا من حتی 5 سال پیش کسانی که ازم میپرسن میگفتن هنوز خیلی مونده، ممکنه شاید 10 سال دیگه طول بکشه، ولی دیدیم به چه سرعتی این تکنولوژی‌ها فراهم شد و ممکنه به یه روزی برسیم که واقعا که تکنولوژیش هم داره میاد، یعنی در از چند سال آینده از تلفن‌های همراه بشه با ماهواره‌ها در تماس بود. یعنی بیشتر واقعا اینکه شدنیه، مسئله بیشتر هزینه‌هاشه که چقدر هزینه خواهد داشت، برای هزینه‌اش به حد کافی ارزان خواهد شد که مردم عادی هم بتونن استفاده بکنن. یعنی بالاخره این بازیه که حکومت‌ها خواهند باخت. منتها ما واقعا دنبال این هستیم که این بازی رو زودتر ببازن و مردم کشورهای مختلف که در حال تلاش هستن که دموکراسی حاکم بکنن در کشورهاشون زودتر بتونن از این ابزار استفاده کنن و به طور موثرتری استفاده بکنن که بتونن به دموکراسی برسن تو کشور خودشون. ممنونم از شما. مهدی یحیی نژاد، محقق و فعال گسترش دسترسی به اینترنت، اینجا در کنفرانس امنیتی هالیفکس در شرق کانادا. متشکرم از شما. بیننده پوشش ویژه ما هستید از نشست امنیتی هالیفکس، 15مین نشست امنیتی هالیفکس اینجا در شرق کانادا. دوباره تصاویر زنده داریم از این نشست امنیتی. اجازه بدید بخشایی از اجلاس رو ببینیم. برای تقویت موضع اوکراین در میدان‌های جنگ، کشور ما مثل بسیاری دیگر از کشورها سرمایه‌گذاری‌های قابل توجهی در امور نظامی کرده و همچنین کمک‌های مادی دیگر کرده، از خودروهای زرهی و نظامی تا تسلیحات و مهمات. همچنین آموزش ارائه کردیم به نیروهای اوکراینی. من به کمپ لید رفتم، جایی که نیروهای مسلح اوکراین در کنار نیروهای ما مشغول آموزش بودند، برای اینکه بهتر آماده باشند تا بتونن که از مخاطرات میدان جنگ جان سالم به در ببرند. بنابراین این همکاری بین نیروهای مسلح ما و شهروندان اوکراینی برای من الهام بخش بوده و نشون میده که ما باید ادامه بدیم به کمک‌های نظامی خودمون تا به اوکراین اجازه بدیم، امکان بدیم که از خودش به هر نحوی که ممکنه دفاع کنه، محافظت کنه. به عنوان مثال به اوکراین سیستم هایی میدیم که از خودش دفاع کنه در برابر حملات سایبری که این هم یک میدان جنگ جدید عصر ماست. همونطور که بسیار از شما در این سالن خیلی خوب میدونید، جبهه عملیات سایبری یک میدان جنگی کلیدی شده در عصر ما و ما همچنان ادامه خواهیم داد به حمایت خودمون از اوکراین، از جمله در این زمینه. جنگ در اوکراین مستلزم اون هست که ما همچنان با هم دیگه همکاری کنیم. همونطور که دبیر کل ناتو ینس استولتنبرگ گفت، همه ما داریم بهایی برای تجاوز روسیه به اوکراین میپردازیم، اما بهایی که ما میپردازیم یک بهای مادی است. بهایی که اوکراین میپردازه اگر که شکست بخوره، بقا و ادامه حیات این کشور خواهد بود. بنابراین ما در کنار اوکراین خواهیم ایستاد تا زمانی که لازم باشه، با هر چیزی که لازم باشه. به عنوان یک کشور بنیانگذار ناتو، تعهد ما به این حمایت تزلزل ناپذیره
کانادا نیروهای خودش رو، نیروهای آماده خودش رو 2 برابر کرده تا 2200 نفر به همین منظور. در لتونی نیروهای نظامی خودمون رو مستقر کردیم تا به اونها کمک کنن. میدونیم که این اقدام ها باید انجام بشه. اگرچه ما در این سوی اقیانوس اطلس هستیم، ما تردیدی نداریم که امنیت اونها امنیت ما هم هست و ائتلاف ناتو، شراکت ناتو امروز بیش از هر زمانی اهمیت داره و تکرار میکنم کانادا باید بیشتر در این زمینه فعالیت کنه و همچنین در منطقه اقیانوس آرام باز هم باید بیشتر کار بشه. ما به عنوان کشوری که از کشورهای اقیانوس آرام هم محسوب میشیم وظیفه‌ای داریم که اینجا فعالیت کنیم برای اینکه تضمین بشه امنیت و آزادی دریانوردی در آبهای بین‌المللی. بنابراین کانادا به همین دلیله که کشتی‌ها و هواپیماهای بیشتری مستقر میکنه، گسیل میکنه. اخیراً 3 کشتی نظامی، 3 ناو رو در منطقه اقیانوس هند و اقیانوس آرام مستقر کردیم که در کنار ژاپن، کره جنوبی، استرالیا و نیوزیلند در مانورها و تمرین‌های نظامی شرکت کردند. همچنین اینها از نظارت بر دریانوردی در تنگه تایوان تا نظارت بر پیاده‌سازی تحریم‌ها علیه کره شمالی، اینها نشون میدن که کانادا همواره از یک نظم جهانی مبتنی بر قانون دفاع خواهد کرد و باید بگم که متاسفانه در این چند هفته اخیر شاهد حرکت‌های ایذایی یا تحریک‌آمیز از جانب نیروی دریایی چین بودیم. از جمله در ماه اکتبر مانورهای چینی کشتی‌ها یا هواپیماهای موجود کانادا در این منطقه رو با خطر مواجه کرد و حتی تا مرز برخورد هم پیش رفتند. بنابراین ما این نگرانی‌ها رو نسبت به رفتار دولت چین در گذشته ابراز کردیم و در آینده هم چنین خواهیم کرد. استراتژی ما خیلی روشنه. چین به صورت فزاینده‌ای نرم‌ها و قواعد بین‌المللی رو نادیده می‌گیره. بنابراین ما حمایت خواهیم کرد با چین، همکاری خواهیم کرد با چین برای اینکه برای مشکلات جهانی راه حلی پیدا کنیم. به عنوان مثال برای امنیت در شبه جزیره کره، از زمان جنگ کره از طریق فرماندهی سازمان ملل به عنوان نیروی صلح‌بان، نیروهای مسلح کانادا پیوسته در این شبه جزیره خدمت کردند. همچنین سوتوان مکالی به عنوان فرمانده بعدی نیروهای مستقر در شبه جزیره کره منصوب شده در چارچوب نیروهای سازمان ملل. این دومین بار هست که کانادا افتخار این رهبری رو کسب میکنه. ما در کنار شرکامون، متحدانمون برای آزادی، شفافیت و دموکراسی در منطقه تلاش خواهیم. خب بخشایی از صحبت‌های وزیر دفاع کانادا بیل بلر رو میشنوید اینجا در نشست امنیتی هالیفکس در شمال شرقی کانادا. همطور که در صحبت‌های او هم به وضوح میشه دید، چین یکی از نقاط مورد تمرکز است در این نشست امنیتی 15ام هالیفکس اینجا در کانادا. شهرام خلدی، استاد تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل در دانشگاه واترلو از آنتاریو به ما پیوسته. آقای خلدی، روشن استش که چین یک نگرانی عمده هست، ولی بجز کانادا و ایالات متحده هیچ کدام دیگر از کشورهای عضو پیمان آتلانتیک شمالی یا ناتو مرز دریایی مشترکی با چین ندارند و در عین حال به نظر میاد که بلند پروازی های چین هر روز داره بیشتر و بیشتر میشه. در مورد تایوان به نظر میاد که موضوع فقط زمان هست، نه اینکه آیا اونها به سمت تایوان خواهند رفت یا نه. همین الان که در اوکراین میبینیم اجماع کاملی وجود نداره بین بعضی از کشورهای غربی. چقدر فکر میکنید ایالات متحده میتونه روی حمایت شرکای غربیش به خصوص در ناتو برای مقابله با افزایش نفوذ چین حساب بکنه؟
خدمتتون درود میفرستم قربان و همه بینندگان ایران اینترنشنال. عرض کنم به حضورتون که اگر اجازه بدید من فقط یک موضوع رو عرض بکنم درباره چارچوب کنفرانس امسال که خیلی مهم هست و اون این هستش که ارتباط وثیقی وجود داره در کنفرانس امسال بین امنیت در واقع فیزیکی و ثبات جهانی و صلح جهانی با امنیت انرژی و نیز مسئله فساد مالی بین المللی و مسئله تروریسم در ارتباط با حفظ یک جامعه مبتنی بر قواعد و حقوق و مقررات بین المللی. با این نگاه اگر شما نگاه بکنید می‌بینید که در واقع هدف کنفرانس این هست که راه‌های بازداشتن کشورهایی که موضع یاغی‌گرایانه‌ای نسبت به این در واقع جامعه قاعده‌مند بین‌المللی اتخاذ کردن در واقع گرفته بشه. حالا در ارتباط با پرسشی که شما مطرح کردید ببینید در اون موافقتنامه‌ای که ایالات متحده آمریکا و چین در پی مسافرت رئیس جمهور آقای پرزیدنت نیکسون داشتن به چین و روابطشون رو در واقع دوباره برقرار کردن، یکی از مسائلی که مطرح شد برای بازگرداندن چین کمونیست به عنوان نماینده همه مردم چین به جامعه بین‌المللی این بود که چین وارد شورای امنیت بشه، چون تا اون موقع این چین ملی یا همون تایوان بود که عضویت دائمی شورای امنیت رو داشت. در این توافق، حالا توافقی نیست که یک توافق رسمی الزام آور بین‌المللی باشه، ایالات متحده تضمین کرد که تایوان با شکل دموکراتیک فعلی خودش در واقع به حیات خودش در کنار چین ادامه بده وجودش رو. اما آقای شی جین پینگ از زمانی که سر کار اومدن به عنوان رهبر در واقع چین کمونیست خواهان این شدن که تایوان در واقع برگرده به چین و در واقع همون رابطه‌ای که بین هنگ کنگ و چین وجود داره یک رابطه رو از نو بین چین و تایوان تعریف بکنن. با این تفاوت که چین خواهان این هست که تمام منطقه دریای چین رو تحت کنترل خودش بگیره و عملاً در این تحت کنترل خودش گرفتن داره حقوق کشورهایی که دارای مرز دریایی هستن با چین رو زیر پا میگذاره، مثل فیلیپین، مثل اندونزی و همین اخیراً کنفرانسی بود از وزرای دفاع آسیان که قرار هست آقای وزیر دفاع امریکا در موردش در اونجا در اون فروم صحبت بکنن، آقای لوید آستین. بنابراین مسئله امنیت در آسیای شرقی و آسیای جنوب شرقی برای کشورهای عضو ناتو اصولا مسئله مهمی هست و اگرچه مرزی وجود نداره قراردادهای دفاعی مشخصی بین ناتو و کشورهایی مثل ژاپن، کره جنوبی، استرالیا و فیلیپین وجود داره و این در واقع کوارتت یا معاهده چند جانبه‌ای هم که درش هند هم امروز شرکت داره باعث شده که بیش از پیش چین در واقع ناراضی باشه از این چیدمان استراتژیک و راهبردی که غرب درست کرده و به نظر من چین یکی از دلایل این که در مورد اوکراین و در مورد جنگ در واقع اسرائیل و حماس یک همچین موضع طرفدارانه‌ای رو از روسیه و از به نوعی میشه گفت عملاً در حماس در پیش گرفته به خاطر این هستش که میخواد به هر قیمتی که شده از اینها به عنوان اهرم‌های فشار بر غرب استفاده بکنه. برخلاف دوران جنگ سرد، چین کمونیست امروز تقریباً ارزش‌های بازار آزاد رو تا اندازه‌ای پذیرفته، کشور متمولی هست، نفوذ قابل توجهی تقریباً بر سراسر دنیا داره، از جمله اینجا در آمریکای شمالی و خود ایالات متحده آمریکا. چقدر این نفوذ و این اقتصاد تنیده جهانی کار رو دشوارتر میکنه برای کشورهای غربی؟ چقدر اونها رو عملاً ناتوان میکنه در یک رویارویی احتمالی با چین؟
به نظر من تضعیفشون کرده، ولی اینکه ناتوان شده باشند به این معنی هنوز این اتفاق نیفتاده. اونجایی من کلمه ناتوان رو به کار میبرم و معتقدم که شما اتفاقا خیلی خوب هست که از کلمه ناتوان استفاده کردید. برای این هست که در این 30 سال گذشته و خود شما توی یکی از مصاحبهاتون با یکی از کارشناساتون این رو مطرح کردید که امید برای سرمایه گذاری در چین در درجه اول این بود که حتی با وجود این که مسئله تیانانمن و انقلاب دموکراسی خواهی اتفاق افتاد در چین، غربی ها ادامه دادن به سرمایه گذاری در چین، برای اینکه این فرضیه وجود داشت که هر چقدر که آزادی اقتصادی بیشتر و در همتنیدگی بیشتری بین چین و اقتصاد کشورهای غربی اتفاق بیفته، اندیشه های لیبرالی بیشتر توسعه پیدا میکنن و چه بسا چین دموکراتیک تر بشه. این اتفاق نیفتاد و نه تنها این اتفاق نیفتاد که آقای شی جین پینگ اون سیستم شورایی رو که بر اساس اون چین داشت اداره میشد عملا تبدیل به یک سیستم در واقع خودکامه یک نفره کرده و از وقتی که آقای شی جین پینگ این کارو کرده و در شخصی مثل آقای ولادیمیر پوتین متحدی برای خودش پیدا کرده، این دو نفر تصمیم گرفتن که این نظام قاعده‌مند جهانی رو که از زمان جنگ سرد به این طرف توسعه پیدا کرده در واقع به همش بزنن با استفاده از قرارداد شانگهای، با استفاده از قرارداد اقتصادی بریکس و در واقع با دلار زدایی و به وجود آوردن یک نظم نوین جهانی در واقع غرب رو تحت تاثیر قرار دادن. حالا ما باید ببینیم آیا مهاجرت تکنولوژیک کمپانی هایی مثل اپل به هند، ویتنام و مانند اون با چه سرعتی صورت میگیره؟ و این رو هم فراموش نکنیم چین دوچار یک رکود اقتصادی شده تا حدود خیلی زیادی در نتیجه کووید و در نتیجه این مهاجرت تکنولوژیکی که کمپانی های مهم تکنولوژی غربی انجام دادن. اگر این تسریع بشه، اگر شتاب پیدا بکنه، اون وقت به نظر من ممکنه که چین سعی بکنه که دست به یک رویارویی نظامی بزنه یا سوء استفاده بکنه از در واقع درگیری هایی که در مناطق دیگه دنیا وجود داره برای اینکه سرعت این در واقع مهاجرت رو پایین بیاره. فراموش نفرمایید چین الان چیزی حدود 20% بیکاری که داره در چین وجود داره. این 20% بیکاری که وجود داره مال جوانانی هست که بین سن 23-4 سال تا 30 سال هستن و این خطر خیلی بزرگی از نظر ثبات اقتصادی برای چین و متاسفانه کشورهایی که دوچار یک همچین بحرانی شدن گاهی اوقات سعی کردن که از طریق اون چی که فکر میکنن تنازعات در واقع مهندسی شده هست به کشورهای دیگه فشار بیارن، ولی در طول تاریخ 120 سال گذشته تنازعات مهندسی حداقل در 2 مورد تنازعات مهندسی شده حداقل در 2 مورد منجر به جنگ جهانی شده. ممنونم از شما. شهرام خلدی، استاد تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل دانشگاه واترلو از آنتاریو با ما. بیننده برنامه ویژه ما هستید برای پوشش 15مین نشست امنیتی هالیفکس اینجا در کانادا. دوباره تصاویر زنده داریم از این نشست امنیتی که همین حالا در حال جریان هست. همین لحظاتی پیش سخنرانی بیل بلر وزیر دفاع کانادا به پایان رسید. همونطور که بخشی از اون رو پیشتر براتون پخش کردم، بخش قابل توجهی از صحبت‌های او متوجه شرایط امنیتی در اقیانوس آرام و نقش فزاینده چین در معادلات بین‌المللی بود. هرچند این کنفرانس امنیتی تمرکز ویژه‌ای رو همچنان روی جنگ اوکراین داره، اما موضوعاتی مثل جنگ در غزه و نقش چین و همینطور جمهوری اسلامی هم از موضوعات مهم هست که از دلایلی که اتفاقا ما اینجا حضور داریم و این پوشش ویژه رو در برنامه 24 داریم. نقش پررنگی هستش که درباره ایران در این اجلاس میشه دید. از جمله بسیاری از ایرانی تبارها هم در این اجلاس شرکت دارن. به خصوص در 2 سال گذشته کنفرانس امنیتی هالیفکس تمرکز ویژه‌ای داشته روی
موضوعات مربوط به ایران که الان هم با جنگ اوکراین و هم با جنگ غزه تمرکزها بیشتر هم شده در مقایسه با گذشته. امید معماریان روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت با ماست. آقای معماریان، در این شرایط ناآرام جهانی، چه به خاطر نقش فزاینده چین، چه به خاطر تحولات اخیر در خاورمیانه، چقدر به نظرتون جمهوری اسلامی موفق بوده از ماهی گرفتن از این آب گل‌آلود؟ به هر حال شرایط بسیار بی‌ثباتی برای جمهوری اسلامی هست. اینکه چقدر میتونه که از منافع اتفاقاتی که میفته استفاده کنه این مسئله دراز مدتی هست، چون که به هر حال منافع مقطعی در حوزه اقتصادی و حوزه امنیتی واقعا قابل اتکا نیستن. اون چیزی که ما شاهدش هستیم این هستش که به هر حال ایران در چند حوزه با چالش‌های بسیار جدی مواجه است. در حوزه امنیت بین‌المللی ایران با مسئله هسته‌ای و پرونده هسته‌ای مواجه است که همچنان علیرغم جنگ اوکراین و روسیه و همچنین جنگ که الان توی غزه هستش یه خودی در به حاشیه رفته، ولی یکی از موضوعات بسیار مهمی هستش که کارشناسای امنیت بین‌المللی بهش توجه جدی دارن و تغییراتی که در این حوزه اتفاق میفته رو دنبال میکنن. این مسئله هستش که میتونه که پایان خوشی برای جمهوری اسلامی نداشته باشه. دخالت‌های منطقه‌ای جمهوری اسلامی، نیروهای نیابتی که داره و کارهایی که در منطقه انجام میده، بی‌ثباتی که در منطقه ایجاد میکنه از یمن تا خود همین غزه، مسئله‌ای هستش که بازم نگرانی‌ها و چالش‌های زیادی ایجاد میکنه. در این حوزه ما نمیتونیم نگاه کنیم به و یک برشی بزنیم به زمان و یک نگاه مقطعی داشته باشیم. بعد دید که پایان این و در پایان این ماجرا در یک بازه چند ساله منافع جمهوری اسلامی چی است. ولی در کلیت ماجرا وقتی شما در محاسبات امنیت ملی کشورها نگاه می‌کنید که مثلا منافع ملی کشورها نگاه می‌کنید، دو تا عنصر نقش اساسی و کلیدی دارن. یکی مسئله امنیت هست، یکی مسئله اقتصاد هست. جمهوری اسلامی در هر دو حوزه ما در جای خیلی بدتری در نسبت به سال گذشته قرار داره. در حوزه اقتصادی سالها هستش که با تحریم‌های بسیار جدی ایالات متحده مواجه هست. این تحریم‌ها واقعا کمر اقتصاد جمهوری اسلامی رو شکسته، کمر اقتصاد کشور شکسته و محدودیت‌های بسیار زیادی رو ایجاد کرده براشون و علیرغم اینکه این فشارها رو جمهوری اسلامی روی مردم خالی میکنه و این مردم هستش که بخش عمده از این فشار تحمل میکنن، ولی به هر حال کارویژه دولت این هستش که بتونه که نیاز اقتصادی مردم رو برآورده بکنه و در این حوزه این توانایی رو نداشته و به همین خاطر هستش که به هر حال نارضایتی بسیار زیادی ایجاد کرده. مسئله دوم مسئله امنیتی هستش که به هر حال کشوری که در چند تا پرونده جهانی درگیر هستش که هر کدومش ممکن هستش که منجر به این حمله نظامی بهش بشه، قطعا از نظر امنیتی در جای خوبی قرار نداره. شما مقایسه کنید با کشورهای همسایه ایران و ببینید که کدومی که از این کشورها هستن که چند تا پروژه امنیتی یا نظامی یا اقتصادی دارن که این پروژه ها ممکن هستش که یه سرش به سمت جنگ یا دخالت نظامی بره. بنابراین در همه این حوزه‌ها که نگاه می‌کنید جمهوری اسلامی در یک وضعیت بسیار بغرنجی هست که مشخص است که سرانجامش چی است و اینکه الان بخوایم بگیم که مثلا بازنده است یا برنده است، به نظر من اگر از نظر امنیتی و اقتصادی نگاه بکنیم قطعا میتونیم بگیم که جمهوری اسلامی بازنده تمام عیاری در طی سال‌های گذشته بوده. حالا بحث اقتصادیشو بذاریم کنار، اما همه این تهدیدهایی که بهش اشاره کردید، نقشی که بازی داره میکنه در خاورمیانه به خصوص به واسطه گروه‌های نیابتیش، آیا نمیشه گفت چیزی شبیه به جوجه تیغی کرده جمهوری اسلامی رو که بالاخره همه رو نگران میکنه از نزدیک شدن بهش که مبادا به واسطه یکی از همین تهدیدها از جمله گروه‌های نیابتیش معادلات رو در منطقه تغییر بده؟ همینطور هست و یک مسئله دیگه موقعیت تحقیرآمیزی هستش که جمهوری اسلامی برای خودش ایجاد کرده و این در شأن هیچ ایرانی نیست که در واقع جمهوری اسلامی یک اهرم فشار هست برای رقبای جهانیش. یعنی چین با ایالات متحده صحبت میکنه و از ایران به عنوان یک مهره استفاده میکنه، به عنوان یک اهرم فشار، چه فشار رو افزایش بدن چه کم بکنن استفاده میکنن. یا روسیه در عرصه جهانی از ایران به عنوان یک اهرم استفاده میکنه. بنابراین
برای خودش یک عامل تعیین کننده نیست، بلکه این قدرت‌های دیگه هستن که ازش استفاده می‌کنن و دیدیم بارها مثلا روسیه ایران رو در موقعیت‌های جمهوری اسلامی در موقعیت مختلف تنها گذاشته، مثل قطعنامه‌ها که در سال‌های گذشته رأی ممتنع داد و قطعنامه‌های شورای امنیت تصویب شد علیه ایران. و چین هم احتیاط بسیار زیادی داره در خصوص مراوداتی که با ایران داره، به خصوص بعد از دیدار رئیس جمهور چین با آقای بایدن در آمریکا. انتظار میره با توجه به منافع بسیار بزرگی که این وسط درگیر هست، اگر که ایالات متحده درخواستایی را از چین داشته باشه در خصوص ایران، چین قطعا با ملاحظات متفاوتی نسبت به 6 ماه قبل بهش نگاه خواهد کرد، چون که مسائلی که با آمریکا داره مسائل بسیار بزرگتری هستش که در حال به سرنوشت خود چین بستگی داره. از این جهت میشه گفتش که موقعیت جمهوری اسلامی موقعیت بسیار تحقیرآمیزی هست و اینکه قدرت‌های جهانی هر کدوم بخوان میتونن در پای معاملات بزرگتر سر در واقع این ایران رو کنار بذارن و هیچ نقشی براش قائل نشن. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت با ما. بیننده پوشش ویژه برای نشست امنیتی هالیفکس هستید. 15مین نشست امنیتی هالیفکس اینجا در شرق کانادا در آمریکای شمالی. تصاویری زنده داریم از داخل این نشست، اجازه بدید بخشی از اون رو با هم ببینیم. شما باشیم همینطور آقای سناتور جیمز ریش از آیداهو و بعد میرسیم به الکساندرا ماتویچوک، رئیس مرکز آزادی‌های مدنی. من درست قبل از اینکه این پنل شروع بشه بهش گفتم یه خورده بیشتر از خودت برای من بگو. گفتش که من وکیل حقوق بشر هستم، اما چیزی که نگفت بهم این بود که در واقع با تأسیس این مرکز آزادی‌های مدنی سال گذشته برنده جایزه صلح نوبل شده. بنابراین به همه شما خوش آمد میگم به مجمع امنیتی هالیفکس. میخوام شروع کنم با شما و سوالی ازت بپرسم که این پنل میخواد مطرح کنه. سوال خیلی شناخته شده ای هست. ما پیشتر رئیس مجمع صحبت کرد راجع به بورس تحقیقی که برای زنان و صلح راه انداختیم. و خب میدونیم که در این 75 سال گذشته مسیر طولانی رو طی کردیم. بسیاری از نهادهای ما در این 75 سال اخیر اون قابلیت‌های لازم رو برای مقابله با چالش‌های امروزی ما ندارن. اتفاقی که در اوکراین به عنوان مثال افتاد و چیزی که شما هم گفتید، ارتباط جنگ در اوکراین و جنگ در اسرائیل، نقاط مشترکشون در واقع یک جنگی اعلام شده علیه ماهیت نهادهای ما و علیه چالشی است، علیه یا نسبت به توانایی ما، قابلیت ما در دفاع از خودمون، دفاع از دموکراسی و دفاع از امنیتمون. وقتی که جنگ شروع شد، پوتین در اون ابتدا فکر می‌کرد که نه فقط پوتین بلکه دیگران دوستان ما هم فکر می‌کردن که اوکراین هیچ شانسی برای پیروزی نداره. طبیعتاً نیروی نظامی روسیه، جمعیت این کشور بارها به مراتب قوی تر از ماست، ولی خب خیلی زود همه دیدن که وقتی که مردم اوکراین برای آزادی خودشون می جنگن، برای کرامت خودشون می جنگن و حمایت جهانی رو دارن، حتی دومین ارتش بزرگ جهان نمیتونه ما رو به زانو در بیاره. و نکته دوم، این پیروزی فقط برای اوکراین مهم نیست، برای اینکه این جنگ بین دو کشور نیست، جنگی است بین دو نظام، دو سیستم، خودکامگی از یک سو و دموکراسی از سوی دیگر. بنابراین با پیروزی در این جنگ
پوتین میخواد به همه جهان نشون بده که دموکراسی و آزادی ارزش‌های پوشالی هستن، برای که از کسی نمیتونن دفاع کنن. پوتین میخواد به همه جهان نشون بده که هر کشوری با سلاح‌های هسته‌ای و نیروی نظامی قوی میتونه که قوانین خودش رو به کل جامعه جهانی دیکته کنه و حتی مرزهای شناخته شده بین‌المللی. خب بخشی از نشست امنیتی 15 هالیفکس رو اینجا در کانادا می‌دیدید. اینجا در همین نشست جیسون رضاییان، روزنامه‌نگار پیشکسوت واشنگتن پست به ما پیوسته. ممنونم جیسون که دعوت ما رو قبول کردی. میدونم که خود شما هم در پنلی هستید و در مورد گروگانگیری در سطح جهان صحبت می‌کنید. به نظر میاد که علیرغم همه فشارها، علیرغم همه تلاش‌هایی که به خصوص کشورهای غربی می‌کنن، همچنان گروگانگیری به عنوان یک شیوه توسط بسیاری از کشورها استفاده میشه. الان در جنگ اسرائیل و غزه هم می‌بینیم، در ایران هم می‌بینیم و به نظر میاد که در همه این موارد تقریبا گروگانگیرها موفق بودند، چه برای آتش بس چه برای گرفتن پول‌های بلوکه شده. ببین، گروگانگیری یه پدیده هستش که سابقه چند هزار سال داره، درسته؟ و هی بالا پایین میره. الان توی یه اوج هستش، خیلی بده و آره دارن موفق میشن چون هیچی جلوش نیست. خب قانون داریم توی دنیا که این گروگانگیری از آدم بیگناه یه جرمه، یه جرم تروریستیه، اما از این قانون‌ها استفاده نمی‌کنیم. ایران مخصوصاً خیلی سوء استفاده می‌کنه، روسیه، چین، ونزوئلا، نورد کره، حتی چند تا از کشور دوستانه ما، ترکیه، مصر، عربستان از این کار زیاد میکنن. ولی دیگه فعلا تا وقتی که یه به قول خارجی‌ها یه deterrence measure نداشته باشیم ادامه پیدا میکنه. چه میتونه باشه این مکانیزم مقابله یا دیترنس به قول شما؟ چه میتونه باشه که واقعا جواب بده؟ ببین فرق میکنه، چون هدف فرق میکنه. برای ایران جمهوری اسلامی دنبال پول بلاکه شده، درسته؟ و هر دفعه که یه منبع پول هستش که خودشون میگه که خب اون مال ما هستش، ما میبینیم گروگان میگن. ولی شاید نباید بلاکش کنیم، شاید باید بگیریمش. ولی تا وقتی که این پول بلاکه باشه دوباره میبینیم مسئله گروگانگیری. توی روسیه جاسوس خودشون میخوان، درسته؟ ولی آدم بیگناه مثل بریتنی گراینر یا روزنامه‌نگار وال استریت ژورنال ایون گرشکویچ میگن. ولی تا وقتی که یه هزینه نداره هی تکرار میشه. هزینه قانونی، هزینه قانونی متوجهم. ولی خب خیلی از این کشورها با قواعد و قوانین بین‌المللی بازی نمی‌کنن. بعضیشون هم حالا الزاما کشور نیستن، گروه‌ها هم مثل گروه حماس در نوار غزه. خب مثلا تحریم‌ها که ما داریم علیه ایران مستقیم با اونا که گروگان میگیرن تمرکز نیست، درسته؟ باید روی اطلاعات سپاه قدس سیستم مخصوص درست میکنیم که اینا یه هزینه باید پرداخت. اینو با مقامات آمریکایی، چون مطمئنا با شما در تماس بودن به خاطر اینکه خودتون گروگان سال‌ها هستش که مطرح میکنم. چی از واکنششون وقتی بهشون این پیشنهادات میدید؟ ببین میگن که ما انقدر تحریم علیه ایران داریم، خب چرا باید یکی دیگه اضافه کنیم؟ خب ولی نظر شخصی من اینه که این تحریم‌ها روی کل اقتصاد ایران هستش، ولی مستقیم با هیچ شخص نیست. خب باید این هدف پیدا کنم و مجرم پیدا کنم که کی داره این کار انجام بده و پولش تو کشور مختلف بگیرن. نمیدونم وقتی که خارج سفر میکنن دستگیرش میکنن، بذار توی دادگاه بین‌الملل. ولی تا حالا اینو نکردن. یکی از راه حلایی که من دیدم بعضیا پیشنهاد میکنم ممنوعیت سفر به ایران هست یا محدود کردن بسیار سفر به ایران، چیزی شبیه به کاری که مثلا در کوبا انجام دادن. چقدر با اون موافقی و چقدر ممکنه؟ ببین
تقریبا موافقم. به عنوان یک نفر ایرانی آمریکایی که سالها میرفتم ایران کار کردم، زندگی کردم، ولی اوضاع فرق میکنه. الان هی دارن این کار میکنن. مشکل اینجاست اینه که چندین هزار تا ایرانی آمریکایی توی تهران، توی کل ایران زندگی میکنن. میگن که 12,000 نفر با سفارت سوئیس که قدرت مسئولیت آمریکا در ایران دستشه، میگن 12,000 نفر تا حالا ثبت کردن که ما اینجا هستیم. خب ممکنه خیلی بیشتر از این هست. پس این میشه مثلا 20,000 30,000 تا گروگان پتانسیال برای اینا و این قانون درست کردن خیلی سخته، ولی من موافقم اگه دوستان این کار بکنن. ممنونم از تو جیسون رضاییان، روزنامه‌نگار واشنگتن پست، اینجا در کنفرانس امنیتی هالیفکس در کانادا با ما. همچنان بیننده پوشش ویژه ما هستید از 15مین نشست امنیتی هالیفکس اینجا در کانادا. اجازه بدید دوباره بخشایی از نشست امروز رو با هم ببینیم. داره میفته. کشورهای مختلف دارن تلاش میکنن که با همدیگه نزدیک بشن، به همدیگه متحد بشن، روسیه رو پاش رو از دریای سیاه کوتاه کنن، اگرچه روسیه شبه جزیره کریم رو اشغال کرده. کشورهای منطقه دریای سیاه دارن به نحوی با همدیگه نزدیک میشن، متحد میشن که پیش از این جنگ حتی شاید قابل تصور نبود. بنابراین بسیار بسیار مهم و تأثیرگذار این جنگ و نتایج این جنگ، همونطور که الکساندرا خیلی به شیوا توضیح داد که چطور میتونه نتیجهش برای همه ما تعیین کننده باشه. خب اگر که بخوایم خوشبین باشیم که کنگره بتونه کاری کنه، در چه جدول زمانی میتونید پیش بینی کنید؟ من فکر میکنم که کنگره باید خب در اسرع وقت به این قضیه بپردازه، به این تصویب این قانون جدیدی که کمک‌های مالی رو هم برای اوکراین هم برای اسرائیل ممکن کنه. البته گاهی وقتها به ما میگن دموکراسی یه مقدار پرآشوبه، یک مقدار با هرج و مرج. شما نمیتونید بگید که خب آره من میخوام تامین مالی کنم فلان قضیه رو و هیچ کم چیزی نگه. خب ببینید اینجا که ما با پرزیدنت همزمان با نشست امنیتی هالیفکس، آمریکا میگه 6 عضو ارشد کتایب حزب الله رو تحریم کرده. این تحریم‌ها به تلافی حملات اخیر به نظامیان آمریکا در عراق و سوریه اعمال شدند. برایان نلسون، معاون وزیر خزانه‌داری آمریکا، جمعه گفته این اقدام این پیام رو به کتایب حزب الله و سایر گروه‌های تحت حمایت جمهوری اسلامی میفرسته که واشنگتن از تمام ابزار موجود برای پاسخگو کردن بازیگران به گفته او فرصت طلبی که به دنبال سوء استفاده از وضعیت غزه برای اهدافشون هستند استفاده میکنه. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست با جزئیات بیشتر. آرش. قبل از اینکه به این خبر برسیم، تصویرهای هالیفکس رو من الان داشتم میدیدم. همین الان خانم سناتور مگی حسن از ایالت نیو همشر داره صحبت میکنه در اون پنلی که شما دارید پخش میکنید. خانم مگی حسن عضو حزب دموکرات هست، از مدافعان بازگشت به توافق اتمی با جمهوری اسلامی بود، اما از مخالفان حزب الله لبنان هست و در زمینه این که در سوریه و لبنان خانم مگی حسن به خاطر اینکه تعداد زیادی به نظر میاد از افرادی که در اون بخشی که ایشون ازش نمایندگی میکنه از سوریه و لبنان میان اهمیت داره واسه شون. بنابراین فکر میکنم گوش کنید به صحبت‌های خانم مگی حسن، احتمالاً شاید چرخشی در سیاست ایشون در قبال ایران بشنوید. غیر از اون راجع به خبری که شما صحبت کردید، بله وزارت خزانه‌داری آمریکا روز جمعه لیست بلند بالایی رو اعلام کرده از 6 نفر از مقامات اصلی گروه کتایب حزب الله، گروهی که وزارت امور خارجه آمریکا از سال 2009 جزو گروه‌های تروریستی به شمار می‌آورد و آمریکایی‌ها معتقدند کتایب حزب الله است که پشت بسیاری از حملات اخیر به نیروهای آمریکایی در عراق و سوریه است. سخنگوی پنتاگون تا دیروز گفته بود تعداد این حملات به 58 رسیده. نمیدونیم امروز چند تای دیگه هم اضافه شده است. آمریکایی‌ها معتقدند کتایب حزب الله پشت این حملات هست و همونجور که شما گفتید آقای برایان نلسون، معاون ضد تروریسم وزارت خزانه‌داری آمریکا، امروز به خبرگزاری رویترز گفته است این افرادی که الان عضو لیست تحریم شده ها هستند
از کارهایی مثل آدم دزدی، قاچاق کالا، پولشویی، اینکه بخوان نیرو بفرستن به ایران برای آموزش موارد و متدهای تروریستی، همه اینها رو در واقع چک کردن این 6 نفری که تحریم شدن. غیر از اون تحریم‌های دیگری هم توسط علیه گروه نیابتی دیگری که جمهوری اسلامی دارد به اسم کتائب سید الشهدا اعلام کرده وزارت خزانه‌داری و 2 شهروند آمریکایی چینی رو هم امروز که در ایالت تگزاس بودن وزارت خزانه‌داری حدوداً 40-50 دقیقه پیش اعلام کرد که این 2 شهروند چینی رو به خاطر تلاش برای فروش نفت تحریمی جمهوری اسلامی به پالایشگاه‌های چینی وزارت خزانه‌داری محاکمه کرده است. احتمالاً این 2 شهروند آمریکایی چینی هر کدومشون مواجه می‌شوند با 45 سال زندان فردا برای فروش نفت تحریمی جمهوری اسلامی. هم قدم دیگری است به نظر می‌آید در تلاش‌های دولت بایدن برای فشار آوردن به گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی و همچنین شرکت‌ها و افرادی که سعی می‌کنن نفت تحریمی جمهوری اسلامی رو بفروشند. براش به نظر میاد که دولت بایدن تا اینجا عملاً خیلی محتاطانه واکنش نشون داده به حملاتی که گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی در منطقه انجام دادن علیه منافع آمریکا. چقدر در داخل کنگره این حس وجود داره که فشارها داره بر کاخ سفید بیشتر میشه که واکنش تندتری نشون بده؟ فشارها که وجود دارد، از دموکرات‌ها بپرسید خیلی هم ناراحت نیستن، میگن وضعیت و شرایط این است. تا از اینکه حملات صورت میگیرد علیه نیروهای امریکایی خوشنود نیستن، ولی میگویند که خب خدا نکند که این حملات باعث تلفات بشود. در واقع نگاه میکنن ببینن چه اتفاقی خواهد افتاد. کارشناسان دیگری هستن که اینجا میگویند جمهوری اسلامی مواظب است چه پهپادهایی دارد به چه گروهایی میدهد. پهپادها رهگیریشون تا حالا واسه نیروهای آمریکایی ساده بوده است و تلفات به بار نیاورده، بعضی حتی خساراتی هم به بار نیاورده است. تقریبا شبیه اسباب بازی است. اما در نهایت از طرف جمهوری خواهان شما دارید میشنوید نه تنها نامزدای انتخابات ریاست جمهوری مثل خانم نیکی هیلی که امروز آخرین نظرسنجی که اومده است بیرون میگوید خانم نیکی هیلی اگر فردا انتخابات برگزار میشد با اختلاف 11% آقای بایدن رو شکست میداد. اونها دنبال این هستن که چرا دولت بایدن فشار بیشتر نمیاد، ران دیسنتیس، دونالد ترامپ. ولی در کنگره ما افراد زیادی شنیدیم که زیاد راضی نیستن از سیاستی که دولت بایدن در این زمینه در پیش گرفته. ممنونم از سارش علی خبرنگار ما در کنگره آمریکا. و به این ترتیب می‌رسیم به پایان این بخش از برنامه 24 از کنفرانس امنیتی هالیفکس اینجا در کانادا. برنامه رو هم با همین تصاویر زنده از این نشست به پایان می‌بریم.